خاصیت read only. اگر شما قیمت یکی از الیمنت های در فرم بوده رو تغییر دهید، بعد با یاری الیمنت date یک به دیگر ثبت گذارید، قیمت نو به طور اتوماتیک در جدول نوشته می شود. شما می توانید سنجش زیرین را اجرا کنید. با خاصیت enable میدان های متنی txt part name و txt description قیمت true بخشید. برنامه معلومات را به کار سر دهید. داخل معلومات یکی از میدان ها را تغییر دهید. با پخش کنی تیرچه داخلی طرفی راست الیمنت date یک به دیگر ثبت دوم جدول گذارید. قیمت تغییر داده یکم ثبت در جدول نگاه داشته می شود. با پخش کنی به تکمه ویخت برنامه را به آخر رسانید. برنامه معلومات را باز یک بار به کار سر دهید. خیلی که می بینید قیمت تغییر داده شما ثبت شده است. اگر طلب کرده شود که معلومات در جدول به تغییرات مانند، باید به خاصیت read only قیمت true گذاشتن لازم است. تنها برای خواندن. الیمنت date که با واسطه آن برنامه شما به جدول کار میکند، انا مثال عادی است. در آینه کد frm data کد پروسیدور فرمولات را داخل کنید. date یک نقطه read only برابر true. date یک نقطه refresh. پروژه را ثبت کنید. برنامه معلومات را به کار سر می‌دهیم. معلومات داخل میدان نوگویی ها را تغییر دهید. با پخش کنی تکمه داخلی تیرچه به راست الیمنت date یک به ثبت دوم جدول گذارید. با پخش کنی تکمه داخلی تیرچه به چپ به ثبت اوله برگردید. خیلی که میبینید میدان نامگویی ها قیمت اولش را دارد. با پخش کنی به تکمه برآمد برنامه را به اتمام رسانید. با تغییر دادن پروسیدور فرمولات قیمت خاصیت read only را false کردن هم ممکن بود. date یک نقطه read only برابر false. سطر آینده را به تغییرات میگذاریم. لیکن خوب می شود اگر کد این پروسیدور را کار کنیم. با تغییردهی خاصیت‌های enabled و read only به نظر گیرید که ناراضگی بین آنها استفاده برنده را سرگرم می‌کند.